بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله و اصحابه و من والاه. اما بعد، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. از تلویزیون شارجه، تلویزیون 2 شارجه در خدمت شما هستیم و موضوع رمضان و روزه باز تمام شدنی نیست. ماه رمضانه، ماه 29 یا 30 روزه. ما هم باید در خدمت شما باشیم و اون چه در فضیلت روزه، در فضیلت این ماه آمده خدمت شما بگوییم، ولو اینکه درصد کمی باشد، برای اینکه فضیلت این ماه به گونه‌ای زیاد هست که ما عاجزیم از کل اون چیزی که درباره این ماه آمده خدمت شما بازگو کنیم، به گونه‌ای که بسنده می‌کنیم به آیاتی که درباره رمضان آمده. در جلسات گذشته آیه فرضیت و واجب بودن رمضان را خدمت شما عرض کردیم. آیه 183 سوره بقره را خوندیم، آیه 184 سوره بقره را خوندیم. الان میفرماید که آیه 185 میفرماید شهر رمضان الذی انزل فیه القرآن، ماه رمضانی که درش قرآن نازل شده. لذا این ماه را ماه چه نامیدند؟ ماه قرآن. این ماه را ماه قرآن است. رمضان ماه قرآن است به دلیل نزول قرآن در ماه رمضان. شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن هدى للناس و بینات من الهدى والفرقان، ماه رمضانی که درش قرآن نازل شده، هدایت است در این قرآن، جدایی بین حق و باطله، هدایت است. چرا هدایت است؟ قرآن هدایت است، قرآن درش هدایت است. ان هذا القرآن یهدی للتی هی اقوم، به بهترین راهنمایی میکند، استوارترین راه. اول سوره بقره ما داریم میخونیم که ذالک الکتاب لا ریب فیه هدی للمتقین، این کتاب در صحتش شکی نیست، هدایتی است، راهنمایی است برای پرهیزگاران که یؤمنون بالغیب و یقیمون الصلاة و مما رزقناهم ينفقون والذین یؤمنون بما انزل الیک و ما انزل من قبلک و بالآخرة هم یوقنون، اونایی که ایمان به غیب دارن، نماز بر پای میدارن، انفاق میکنن، به اون چیزی که ما بهشون دادیم انفاق میکنند و از خودشون نبوده، مما رزقناهم ینفقون، اون چیزی که ما بهشون روزی دادیم انفاق میکنن. ایمان به غیب دارن، ندیدن، وحی ندیدن، پیامبر رو ندیدن، بهشت و دوزخ رو ندیدن، ایمان به غیب دارن. و اون چه بر تو نازل شده، یعنی قرآن، و اون چه بر پیامبران قبل از تو نازل شده ایمان دارند. تورات و انجیل و زبور و صحف ایمان دارند. لا نفرق بین احد من رسله آمن الرسول بما انزل الیه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله و ملائکته و کتبه و رسله لا نفرق بین احد من رسله و قالوا سمعنا و اطعنا غفرانک ربنا و الیک المصیر. لسان حالشون اینه، ایمان آوردیم به خدا و پیامبران و فرشتگان و کتاب‌های آسمانی، فرقی بین هیچ پیامبری قائل نیستیم. اولشون آدم، آخرشون محمد صلی الله علیه و سلم اجمعین. درود و سلام خدا بر همه باد. الانبیاء علیهم الصلاة والسلام، که خودش یک بحثی جداست. درباره انبیا صحبت کردن یک بحثی علاهده است، درباره فرشتگان صحبت کردن یک بحثی علاهده است، درباره کتب آسمانی صحبت کردن یک بحثی علاهده است، و در رابطه با اهمیت قرآن صحبت کردن یک بحثی علاهده است. پس شهر رمضان الذی انزل فیه القرآن، همین قرآن، این قرآن چیه؟ هدی للناس و بینات من الهدی والفرقان لتبین للناس ما نزل الیهم، برای اینکه آشکار سازی. بینات همش آشکار، واضحه. ذالک الکتاب المبین بلسان عربی مبین. بینات و مبین چقدر داریم در اوایل سوره ها؟ زیاد. یعنی آقا خیلی واضح، خیلی روشن، کلر.
واضح، اغمازی در آن نیست، ابهامی در این نیست. این کتاب واضح است. چی درش هست؟ سعادت دنیا و آخرت شما در این کتاب هست. پس شهر رمضان یعنی همین ماهی که ما درش هستیم، الذی انزل فیه القرآن، ماهی که درش قرآن نازل شده. لذا یک بحث اینجا پیش میاد. بعثت رسول الله صلی الله علیه و سلم کی بوده؟ بعضا میگن در ماه رجب بوده. خب بعثت با چه شروع شده؟ اقرأ باسم ربک الذی خلق. و این اقرأ باسم ربک الذی خلق، خلق الانسان من علق، اقرأ و ربک الاکرم الذی علم بالقلم علم الانسان ما لم یعلم. این 5 آیه همراه هم نازل شده. اولین آیات قرآنی است و اولین استارت و شروع پیام دادن به پیامبر، به محمد صلی الله علیه و سلم. در کی بوده؟ شهر رمضان الذی انزل فیه القرآن. پس بعثت در رمضان بوده، نه در رجب. قرآن که در رجب نازل نشده. ما به اتفاق به دلیل این آیه و آیات دیگه، انا انزلناه فی لیلة مبارکه، انا انزلناه فی لیلة القدر، تمام اینها کجاست؟ در رمضانه. قرآن در رمضان، شروع قرآن، استارت قرآن در رمضان بوده. لذا پیامبر صلی الله علیه و سلم، شروع این پیام در ماه رمضان بوده و بعثت رسول الله صلی الله علیه و سلم در ماه رمضان بوده. پس بنابراین ما در اینجا بعثت رسول الله صلی الله علیه و سلم را در رمضان میدانیم، نه در رجب، برعکس اون کسانی که این را میگویند. و قول صحیح آن است که پیامبر در رمضان مبعوث شده. وقتی که اومد به خانه، وقتی که این آیه براش نازل شد، برای اولین بار در غار حرا جبرئیل میدید، گفت اقرأ، گفت ما انا بقارئ، من نمیدونم بخونم. چی بخونم؟ اقرأ باسم ربک الذی خلق، تا آخرین 5 آیه. اومد تو خونه میلرزید، گفت زملونی زملونی یا ایها المزمل. آیه نازل شد بعدش، میترسید. ام المؤمنین خدیجه دلداریش کرد، گفت این چیزی که داری میگی نشانه خیر و فلاح و رستگاری است، خدا شما را خوار نمیکنه. انک لتصل الرحم و تقری الضیف، شما صله رحم انجام میدی، مهمان نوازی، کمک به بینوایان میکنی، خدا شما را خوار نمیکنه، نترس، مشکلی نیست. وقتی که رفتن نزد ورقه ابن نوفل، گفت که همین ناموسی بود که بر موسی نازل شد. ای کاش من زنده بودم و میدیدم که قوم تو را از مکه اخراج میکنند. قال او مخرجیهم، من اخراج میکنند، بیرون میکنند از زادگاه هم؟ گفت بله. ای کاش من زنده باشم و نصرت دهم و یاری دهم. و اینطور هم شد. اینطور هم شد. سال 13 بعثت رسول الله صلی الله علیه و سلم از مکه وادار شد که برود بیرون، هجرت کند از مکه به مدینه. حالا صحبت حاشیه داره، طولانی میشه. ما میخوایم این را ثابت کنیم که آقا قرآن در ماه رمضان نازل شده. قرآن در ماه رمضان نازل شده. شهر رمضان، ماه رمضان. مگر نگفتیم در سوره توبه خدا میفرماید که ماه‌های سال 12 تاست. ان عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والارض منها 4 حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن انفسكم. به دستور، به دست آیه در سوره توبه ماه‌های سال 12 ماه. حالا چطور شروع شده؟ از کجا شروع شده؟ محرم، صفر، ربیع الاول، ربیع الثانی، جمادی الاولی، جمادی الثانیه، بعد میشه رجب، شعبان، رمضان که ما درش هستیم، بعد شوال و
ذیقعده و ذی‌حجه، ماه 12. ماه رمضان ماه 9 هجری است. پس 12 ماه قمری یعنی همین. حال شهر رمضان یعنی ماه رمضان که ماه 9 هجری است، انزل فیه القرآن، از بالا به پایین اومده. نزول از بالا به پایینه. صفت قرآن چیه؟ هدی للناس و بینات من الهدی و الفرقان. پس قرآن در ماه رمضان نازل شده و بعثت رسول الله صلی الله علیه و سلم در ماه رمضان بوده. آیه ادامه دارد، باز برمیگردد بعد از اینکه اهمیت این ماه را گفت که آقا این ماهی است که درش قرآن نازل شده. کسی که این ماه را دید، هلال را رؤیت کرد، روزه بر او واجب است. فمن شهد منکم الشهر فلیصم. کسی که هلال ماه را دید، روزه بر او واجب است. کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم. حالا کسی که حاضر بود، فمن شهد منکم ایها المؤمنون، یعنی شما اهل ایمان که اونجا گفتیم یا ایها الذین آمنوا کتب علیکم الصیام، فمن شهد منکم معاشر المؤمنین الشهر فلیصم. لام امره، باید روزه بگیره. توی پرانتز من کان منکم مریضا دنبالش میاد، دوباره تکراره ها، فلیصم واجب روزه بگیرد، ولی کسی که و من کان مریضا او علی سفر فعدة من ایام اخر. تکرار آیه 183. کسی که بیمار هست و مسافر هست روزشو بخوره و قضاشو بگیره. اونجا هم اینو فرمود، اول آیه روزه یا ایها الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون ایاما معدودات فمن کان منکم مریضا او علی سفر فعدة من ایام اخر. اینجا میفرماد فمن شهد منکم الشهر فلیصم. فلیصم باید روزه بگیرد. اما و من کان مریضا، اونجا فرمود و من کان منکم، این منکم قبلا، و من شهد منکم دیگه منکم تکرار نکرد. و من کان مریضا او علی سفر فعدة من ایام اخر. برای چی فعدة من ایام اخر؟ برای اینکه یرید الله بكم اليسر ولا یرید بكم العسر ولتکملوا العدة ولتکبروا الله علی ما هداکم. میفرماید که خداوند آسانی میخواد برای شما، سختی نمیخواد. اگر سختی میخواست میفرمود آقا شما باید روزه بگیرید، بیمار باشید، مسافر باشید، ناتوان باشید، باید چشمتون کور روزه بگیرید. ولی خداوند بر بنده‌اش رحیم است، رؤوف است، مهربان است. ما جعل علیکم فی الدین من حرج. سختی در دین برای شما قرار نداده. یرید الله بكم اليسر ولا یرید بكم العسر. خدا آسانی میخواد برای شما، نه سختی. حالا که خدا به شما آسانی داده، بر خود سخت نگیرید. دین اسلام دین آسانی است. میفرماید ان الدین یسر ولن یشاد الدین احد الا غلبه. دین اسلام دین آسانی است. دین بر خود سخت بگیرید، دین بر شما چیره میشه. یعنی دین آسانی خودش رو ثابت کرده. بعضا میان دین اسلام را یک هیولایی معرفی میکنن. آقا مسلمانی سخته، نماز و روزه و حجاب و نمیدونم فلان. کجا سخته؟ کجای دین سخته؟ آقا گفت اگر نمیتونی بخور. این روزه هست. درباره نماز کجاش سخته؟ اول که میفرماید فی بیوت اذن الله، در خانه هایی که خدا اجازه داده بیاید نماز جماعت بخونید. اگر نتوانستید در خانه، نتوانستید بیستید بنشینید، نتوانستید بنشینید دراز بکشید، نتوانستید دراز کش با اشاره الله اکبر سمع الله لمن حمده الله اکبر با چشمتون، با پلکتون. کجا این سخته؟ این دین سختیه که این همه به ما تنازل داده، این همه به ما آسانی داده، این همه به ما
اجازه داده، رخصت داده. این دین سختیه؟ یرید الله بکم الیسر، خدا آسانی میخواهد. همینجا هم در آیه 6 سوره مائده که خداوند برای شما آسانی میخواهد نه سختی. ولی یطهرکم، اینجا میفرماید شما را پاک سازد، در آیه 6 سوره مائده. پس بنابراین ما یقین داریم که خداوند به بندگانش ستم نمی کند، به مؤمنین ستم نمی کند. ان الله لا یظلم مثقال ذره و ان تک حسنة یضاعفها. خداوند به اندازه ذره هم به کسی ستم نمیکنه. ذره کوچکترین واحد سنجش. اگر نیکی و خوبی باشد و حسنه باشد، خداوند چند برابرش میکند. پس بنابراین خداوند به بندگانش ظلم نمی کند و اینجا هم یرید الله بکم الیسر ولا یرید بکم العسر، داره هم ایجابش میگه و هم منفیشو میگه که مشخص بشه محکم که خداوند آسانی میخواهد و سختی نمیخواهد. میتونست بگه یرید الله بکم الیسر، ولی دنبالش فرمود ولا یرید بکم العسر، آسان میخواهد. خود این مفهوم میشه که سختی نمیخواد، ولی برای تأکید این مسئله ولا یرید بکم العسر میخواهد. ولی تکملوا العده، اونجا یادتونه که گفته بود ایاما معدودات، حالا ولی تکملوا العده 29 یا 30 روز. ولی تکبروا الله علی ما هداکم، تکبیر الله بگوید الله اکبر. خیلی ها میخوان هدایت بشن ولی این هدایت نصیبشون نمیشه. حالا شما که اهل هدایت شدید خدا را شاکر باشید. ولی تکبروا الله علی ما هداکم، بعد میفرماید که ولعلکم تشکرون، سپاسگزار باشید، شاید راهی باشد برای سپاس الله و شکر الله. خدا را میخواهم که به من و شما توفیق بدهد شکر الله را در زبان و در عمل و در نیت انجام بدهید. از این که بیننده برنامه روحیه رمضان از تلویزیون شارج بودید کمال تشکر دارم. تا دیدار دیگر شما را به خدا می سپارم و آخر دعوانا الحمد لله رب العالمین و صلی الله وسلم و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.